مارشال محمد قاسم فهیم، یعنی پرچمدار و حافظ ارزش‌های جهاد و مقاومت. سلام، باز هم خوش آمدید به یکی دیگر از ویدیوهای کانال آیسی. مارشال محمد قاسم فهیم کی بود؟ در این ویدیو می‌پردازیم به معرفی یگانه مارشال افغانستان، از تولد تا به خدمات و جانفشانی‌های وی و دفاع از افغانستان در مقابل اشغالگران اجنبی، همسنگر بودن او با احمد شاه مسعود و بالاخره به حق پیوستن یگانه مارشال افغانستان. مارشال محمد قاسم فهیم فرزند مولوی عبدالمتین در سال 1336 خورشیدی در محله امرز ولایت پنجشیر زاده شد. محمد قاسم فهیم پس از کودتای 1357 غرض اشتراک در جهاد بر ضد رژیم کمونیستی به پاکستان هجرت نمود، اما پس از اقامت کوتاه در آنجا به افغانستان بازگشت و مبارزه مسلحانه خود را در منطقه شیگل ولایت کنر آغاز کرد. موصوف در تابستان همان سال وارد دره پنجشیر گردید و در زمینه ایجاد جهاد و مقاومت همدوش با شهید احمد شاه مسعود قهرمان ملی افغانستان ابتدا در پنجشیر و بعد در سایر نقاط کشور شد. محمد قاسم فهیم در سال 1360 در رأس یک هیئت عالی رتبه مجاهدین به ولایت شمال شرق، یعنی بدخشان، بغلان، تخار و قندوز، جهت بسیج مجاهدین در چارچوب شورای نزار سفر نمود و در این راستا نقش مهم و ارزنده را ایفا کرد. محمد قاسم فهیم در سال 1366 به حیث فرمانده عمومی مجاهدین در شمال کابل مسئولیت نیروهای مجاهدین را به عهده گرفت. محمد قاسم فهیم پس از سقوط حکومت دکتر نجیب الله و پیروزی مجاهدین در 5 ثور 1371 در رأس نیروهای مجاهدین وارد کابل گردید و در همین سال به حیث وزیر امنیت کشور مقرر شد. مارشال از جمله بنیانگذاران نظام نوین کشور و حامی ثبات و همبستگی ملی افغانستان بود. او تمام تلاش خود را در راستای شکل دهی ساختارهای سیاسی برباد رفته افغانستان انجام داد و در کنار دیگر دولت مردان این کشور پایه‌های یک دولت دموکراتیک و مردمی را مستحکم ساخت. محمد قاسم فهیم پس از برگزاری کنفرانس بان و ایجاد اداره مقعد به حیث معاون اول رئیس اداره مقعد و وزیر دفاع ملی تعیین شد و به تاریخ 15 ثور 1381 خورشیدی با پاس خدمات ارزنده و نقش همه جانبه اش در آزادی کشور بلندترین رتبه نظامی کشور یعنی مارشالی را دریافت نمود. او معتقد بود که رتبه مارشالی محصول زحمات و مبارزات حق طلبانه ملت بزرگ افغانستان در 2 دهه جهاد و مقاومت بوده و متعلق به خانواده های شهدا، معلولین، مجاهدین و مقاومتگران افغانستان می باشد و آن را به عنوان مهمترین دستاورد و ارزش مبارزات ملت افغانستان پاس می داشت. مارشال محمد قاسم فهیم بعد از لویجرگه اضطراری برای بار دوم به حیث معاون اول ریاست جمهوری و وزیر دفاع ملی کشور تعیین گردید. مارشال محمد قاسم فهیم مرد پر افتخار سنگرهای آزادی افغانستان و یکی از مهمترین شخصیت‌های سیاسی 3 دهه اخیر کشور بود. مارشال محمد قاسم فهیم در دوره‌های کاریش در پست‌های وزارت‌های امنیت ملی، دفاع ملی، معاونیت اول ریاست دولت در دوره‌های موقت و انتقالی و معاون اول ریاست جمهوری اسلامی افغانستان خدمات شایان به مردم و وطن عزیزش انجام داد. آقای فهیم به زبانهای دری، پشتو و عربی صحبت می کرد. وی متأهل بود و از وی 12 فرزند به جا مانده است. مارشال محمد قاسم فهیم معاون اول ریاست جمهوری اسلامی افغانستان صبح روز یکشنبه مورخ 18 خود 1392 و عمر 56 سالگی در اثر سکته قلبی دایی اجل را لبیک گفته به رحمت حق پیوست. روحش شاد و یادش گرامی باد. با سپاس از توجه شما. برای معلومات بیشتر کانال ما را همراه باشید، سابسکرایب نمایید.